سلام دوستای عزیز. چرا بعضی فلش ها توسط گوشی یا موبایل خوانده نمیشه و ما نمیتوانیم فایل را از موبایل به فلش ارسال و یا کپی کنیم، ولی میتوانیم هر آن چیزی که داخل فلش هست را باز و یا پخش کنیم و یا اینکه فایل را از فلش به موبایل کپی کنیم. ولی میتوانیم از لپتاپ یا دسکتاپ یا کامپیوتر ما به فلش فایل را انتقال بدهیم، کپی کنیم و از فلش بگیریم. در کامپیوتر هیچ مشکلی نداره. این فلش این به برمیگرده که فلش فرمتش تغییر خورده و در موبایل ها، بخصوص در موبایل هایی که از سیستم عامل اندروید پشتیبانی میکنه، قابل خواندن نیست. در لپتاپ ها و موبایل ها سه فرمت استفاده میشه که میتونه قابل خواندن باشه: NTFS، FAT، EXFAT. فرمت های NTFS و FAT اکثرا برای لپتاپ ها یا دسکتاپ یا سیستم عامل ویندوز قابل خواندن است، ولی EXFAT میتونه برای سیستم عامل های ویندوز قابل خوانش باشه و هم میتونه برای سیستم عامل اندروید. حالا برای حل این مشکل فلش خود را به کامپیوتر وصل میکنیم و کلیدهای آر و ویندوز را همزمان فشار میدیم. در قسمت رند دیسک پورت را تایپ میکنیم و بعد از اون انتر را میزنیم. در قسمت CMD برای تغییر فرمت فلش دستورات ذیل را تایپ میکنیم. لیست دیسک تمام حافظه هایی که در دستگاه ما وصل است نشان میدهد. در این قسمت دو تا دیسک رو نشان میدهد که دیسک صفر مربوط هارد دیسک خود کامپیوتر میشود و ما با اون کار نداریم و دیسک یک که فلش است سلکت میکنیم. در این قسمت کلین را تایپ میکنیم و بعد برای ایجاد پارتیشن create partition primary تایپ میکنیم و بعد فرمت میکنیم format FS XFAT کویک به شکل سریع باشه. کویک و در اخیر اساین میکنیم. حالا از کامند پرام خارج میشویم. حالا میتونیم هر نوع فایل را به فلش خود منتقل کنیم و فلش ما کاملا سالم است و هیچ مشکلی ندارد. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید واقع شده باشه. لایک و سابسکرایب را فراموش نکنید. تشکر.